فیه ما فیه اثر مولانا جلال الدین محمد بلخی با تصحیحات و حواشی بدیع‌الزمان فروزانفر به روایت حجت رحمانی. فصل 4. گفت که این چه لطف است که مولانا تشریف فرمود. توقع نداشتم و در دلم نگذشت چه لایق اینم. مرا میبایست شب و روز دست گرفته در زمره و صف چاکران و ملازمان بودمی، هنوز لایق آن نیستم. این چه لطف بود. فرمود که این از جمله آن است که شما را همتی عالی است. هرچند که شما را مرتبه‌ای عزیز است و بزرگ و به کارهای خطیر و بلند مشغولید، از علو همت خود را قاصر می‌بینید و بدان راضی نیستید و بر خود چیزهای بسیار لازم می‌دانید. اگرچه ما را دل هماره به خدمت بود، اما می‌خواستیم که به صورت هم مشرف شویم، زیرا که صورت نیز اعتباری عظیم دارد. چه جای اعتبار، خود مشارک است با مغز. همچنان که کار بی مغز بر نمی آید، بی پوست نیز بر نمی آید. چنان که دانه را اگر بی پوست در زمین کاری بر نیاید، چون به پوست در زمین دفع کنی برآید و درختی شود عظیم. پس از این روی تن نیز اصلی عظیم باشد و در بایست شود و بی او خود کار بر نیاید و مقصود حاصل نشود. ای والله، اصل معنی است، پیش آن که معنی را داند و معنی شده باشد. این که میگویند رکعتین من الصلاة خیر من الدنیا و ما فیها، پیش هر کس نباشد، پیش آن کس باشد که اگر رکعتین از او فوت شود، بالای دنیا و آنچه در اوست باشد، و از فوت ملک دنیا که جمله آن او باشد، فوت 2 رکعتش دشوارتر آید. درویشی به نزد پادشاهی رفت. پادشاه به او گفت که ای زاهد. گفت زاهد تویی؟ گفت من چون زاهد باشم که همه دنیا از آن من است؟ گفت نی، عکس میبینی. دنیا و آخرت و ملکت جمله از آن من است و عالم را من گرفتم. تویی که به لقمه ای و خرقه ای قانع شده ای. اینما تولوا فثم وجه الله، آن وجهی است مجرا و رایج که لاینقطع است و باقی است. عاشقان خود را فدای این وجه کردند و عوض نمی طلبند. باقی همچو انعامند. فرمود اگرچه انعامند اما مستحق انعامند، و اگرچه در آخرند مقبول میرآخرند، که اگر خواهد از این آخرش نقل کند و به طویله خاص برد، همچنان که از آغاز که او عدم بود به وجودش آورد و از طویله وجود به جمادیش آورد و از طویله جمادی به نباتی و از نباتی به حیوانی و از حیوانی به انسانی و از انسان به ملکی الی ما لا نهایه. پس این همه برای آن نمود تا مقر شوی که او را از این جنس طویله های بسیار است، عالی تر از همدیگر، که طبقا عن طبق فما لهم لا یؤمنون. این برای آن نمود که تا مقر شوی طبقات دیگر را که در پیش است. برای آن ننمود که انکار کنی و گویی که همین است. استادی صنعت و فرهنگ برای آن نماید که او را معتقد شوند و فرهنگ های دیگر را که ننموده است مقر شوند و با آن ایمان آورند. و همچنان پادشاهی خلعت و صله دهد و بنوازد، برای آن نوازد که از او متوقع دیگر چیزها شوند و از امید کیسه ها بردوزند. برای آن ندهد که بگویند همین است، پادشاه دیگر انعام نخواهد کردن، بر این قدر اقتصار کنند. هرگز پادشاه اگر این داند که چنین خواهد گفتن و چنین خواهد دانستن، به وی انعام نکند. زاهد آن است که آخر بیند و اهل دنیا آخر بینند. اما آنها که اخصند و عارفند، نه آخر بینند و نه آخر. ایشان را نظر بر اول افتاده است و آغاز هر کار را می دانند. همچنان که دانایی گندم بکارد، داند که گندم خواهد رستن.
آخر از اول آخر را دید و همچنان جو و برنج و غیره. چون اول را دید او را نظر در آخر نیست، آخر در اول بر او معلوم شده است. ایشان نادرند و اینها متوسط که آخر را می‌بینند و اینها که در آخرند، اینها انعامند. درد است که آدمی را رهبر است در هر کاری که هست، تا او را درد آن کار و هوس و عشق آن کار در درون نخیزد، او قصد آن کار نکند و آن کار بی درد او را میسر نشود. خواه دنیا خواه آخرت، خواه بازرگانی خواه پادشاهی، خواه علم خواه نجوم و غیره. تا مریم را درد زه پیدا نشد، قصد آن درخت بخت نکرد که فاجاءها المخاض الی جذع النخله. او را آن درد به درخت آورد و درخت خشک میوه‌دار شد. تن همچون مریم است و هر یک عیسایی داریم. اگر ما را درد پیدا شود، عیسای ما بزاید، و اگر درد نباشد، عیسی هم از آن راه نهانی که آمد باز به اصل خود پیوندد. الا ما محروم مانیم و از او بی بهره. جان از درون به فاقه و طبع از برون به برگ، دیو از خورش به هیزه و جمشید ناشتا. اکنون بکن دوا که مسیح تو بر زمی است، چون شد مسیح سوی فلک فوت شد دوا.